نوجوان افغانی با جوان ایرانی میخواین که مچندازی بکنن. خدا شاید است که نمیخواستم نشر بکنم، اما جالب بودی حرکت نوجوان افغان که بسیار جالب حرکت رفت. شما فقط ببینید که لحظه که دستش را کش میکنه چه قدرتمند. این جوان ایرانی فکر میکنه که دیگه چپش خواهد کرد. لحظه که این جوان هم کش میکنه، بیا که ما میگم ما برات زور نشون بدم. واقعیت شما آدم تعجب میکنه. سعی کنین که چطور کش میکنه دستش را و بالاخره ببینین که قدرتمند میخواد دست حریفش را به زمین بزنه. جالب است. گاهی بعضی نوجوانان را هم بعضی ها را کسی حساب نمیکنه، ولی در صحنه عمل که میبینن که چقدر قدرت نمایی میکنن و چقدر هم قدرتمند پیش میرن، آدم با تعجب میکنه. من وقتی قسم وضعیت را میبینم یک هموطن ما، یک نوجوان، یک جوان افغان این قسم در برابر حریف خود که از کشور همسایش باشه ایستادگی میکنه، دلم زیاد خوش میشه. شما ببینید که چقدر قدرتمند در مقابلش استاد شد. غرور تکبر او جوان ایرانی را هم دیدین و این نوجوان افغان هم که چطور در برابرش ایستادگی کرد. من خب میگم که پاسخ میگه سزای قرود آبجوش همین قسم شد. فکر نمیکرد که بتونه شکستش بده با بازوگک لاغرش، اما دیدین که توان و بازویی که این نوجوان افغان داشت ایرانی هم نصف نصفش نداشت و در آخر هم تعجب میکنه. زنده باد قهرمانان کشور خود ما افغانستان.